برادر عزیز تو مسلمانی، چون این را مخاطب می کنم در این جمع ما روزخور نیست، ولی در آینده من مطمئنم یا از طریق تلویزیون خواهد شنید یا در آینده صدای من به گوش او خواهد رسید. برای تو برادری که روزه میخوری این را میگویم که 11 ماه را خوردی، 11 ماه را خوردی. حالا یک ماه مبارک رمضان یک ماه است، یک ماهی که دروازه های رحمت الله باز، دروازه های بهشت باز. در این ماه که تو هدایت نشوی چی وقت میخوای هدایت بشی؟ در این ماه که به بهشت نری کدام وقت میخوای به بهشت بری؟ همین رمضان اگر انسان رو وارد بهشت نکرد دیگر هیچ امکان نداره انسان به بهشت برد.